تیتر اول امشب: شوک و بهت جهان از اعدام نوید افکاری. پیام جمهوری اسلامی به مردم ایران و جهان چیست؟ ادامه نشست صلح افغانستان در دوحه قطر. دولت افغانستان دنبال آتشبس بشردوستانه، طالبان به دنبال حکومت اسلامی. و توافق دو مؤسسه تحقیقاتی اماراتی و اسرائیلی برای همکاری‌های علمی در زمینه هوش مصنوعی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. موج محکومیت و ابراز انزجار از اعدام نوید افکاری به شکلی بی سابقه همچنان ادامه داره. جمهوری اسلامی در اون چه به نظر دهنکجی علنی به افکار عمومی جهان میاد، میگه نوید افکاری رو سحرگاه شنبه اعدام کرده. آقای افکاری در جریان اعتراضات سال 97 در شیراز دستگیر شده بود و به جرم محاربه و قتل به اعدام محکوم شده بود. اینجا در لندن هم گروهی از معترضان در برابر سفارت جمهوری اسلامی تجمع کردند تا اعتراضشون رو به اعدام نوید افکاری نشون بدن. در طول نیم ساعت آینده گروهی از روزنامه‌نگاران و کارشناسان ما را همراهی می‌کنند. پیش از همه بریم جلوی سفارت ایران در لندن. همکارم مژگان غفاری از اونجا با ماست. مژگان، معترضان چه میگن؟ چقدر شرکت کردن؟ فرداد، تا حدود یک ساعت پیش اینجا قیامتی بود. این طرف که خیلی آشنا هست برای همه، همیشه این نرده ها وقتی که اعتراضاتی هست و مردم جمع میشن، مردم اینجا بودند بر اساس فراخوانی که در واقع دیروز گروه هماهنگی تجمعات لندن داده بود که متشکل از گروه های مختلف هست. افرادی اومده بودند، بیشتر اونها متعلق بودند به گروهی به اسم پادشاهی و بخشی تعداد کمی هم گروهی که اسمش هست صدای موج آزادی و تعدادی از افراد هم افراد آزاد بودند که خودشون خواسته بودند شرکت کنند توی این گروه، توی این تجمع. خب شعارهای مختلفی داده میشد اینجا و بیشتر همه معترض بودند به اعدام نوید افکاری و خواستار در واقع سرنگونی جمهوری اسلامی بودند و تغییر نظام جمهوری اسلامی و از اینکه در 42 سال گذشته با اعدام‌های بسیاری روبرو بودیم و همه میگفتند، افرادی بودند که صحبت میکردن میگفتند من هم فرزند خودم رو از دست دادم، من هم مثل اون که مادری هستم، مادر نوید هستم که فرزندش رو از دست داده. و حالا مثل همیشه درگیری‌های بین این دو گروه ایجاد شد. تخم مرغ پرت کردن به سمت سفارت و نیروهای امنیتی خواستند از افراد که به سمت سفارت نرن و همینجا پشت این نرده ها باشند و اعتراض خودشون رو بیان کنند. مژگان غفاری از روبروی سفارت ایران، جایی که تا ساعتی پیش گروهی از ایرانیان معترض به کشته شدن آقای افکاری تجمع کرده بودند و تصاویرش رو می‌دیدید گزارش میداد. ممنونم از تو. اعدام نوید افکاری با موجی از اعتراضات در داخل و خارج از ایران روبرو شده. در سراسر جهان تلاش‌های زیادی برای توقف این حکم صورت گرفت، از فعالان و شخصیت‌های سیاسی و روزنامه‌نگاران گرفته تا هنرمندان و ورزشکاران. بعضی بر این باورند که اعدام عجولانه نوید افکاری پاسخ جمهوری اسلامی که بگه فشارهای عمومی تأثیری برش نداره. عفو بین‌الملل هم با ابراز تأسف و همدردی گفته این شیوه موسک اجرای عدالت نیازمند برخورد و اقدام فوری جامعه جهانیه. اعدام نوید افکاری به دلیل کشته‌گیر بودنش با موج گسترده‌ای از واکنش‌ها میان ورزشکاران سراسر جهان هم روبرو شده. البته به نظر میرسه که در این مورد خاص ورزشکاران خارج از کشور واکنش بیشتری تا ورزشکاران داخل داشتن. همکارم رضا محدث اینجا با ماست و واکنش‌های نهادهای ورزشی و ورزشکاران رو دنبال کرده. میدونم تعدادشون خیلی زیاد هست، به اون پر اهمیت ترین ها چند تا اشاره بکن. فرد اجازه بده اول با جدیدترین شروع بکنم که به هر حال ما نامه زده بودیم، درخواست کرده بودیم از فدراسیون جهانی فوتبال فیفا که واکنشی نشون بده در مورد این، چون پیشتر اگر یادمون باشه چند روز قبل فیفا هم خواسته بود که جلوی این حکم گرفته بشه، اجرا نشه این حکم. فیفا در پاسخ به ما گفته که
دقیقاً پاسخ فیفا همونیه که کمیته بین‌المللی المپیک روز گذشته منتشر کرده. کمیته بین‌المللی المپیک شاید مهمترین نهادی بود که بلافاصله تقریباً چند ساعت بعدش واکنش نشون داده بود، گفته بود که شوکه شدیم از خبر اعدام این اتفاق و همینطور گفته بود که در آقای توماس باخ رئیس این کمیته به صورت نامه با رهبر جمهوری اسلامی ایران علی خامنه‌ای و همچنین حسن روحانی مکاتبه کرده و خواسته که جلوی اجرای حکم نوید افکاری گرفته بشه. اگر از اون بخوایم بگذریم که مهمترین بوده، به اتحادیه جهانی کشتی واکنش نشون داده، اونها تقبیح کردن. اتحادیه جهانی ورزشکاران هم همینطور. شاید از چهره‌های فوتبالی اگر بخوایم به مهمش اشاره کنیم، همین علی الحسین باشه، فرد رئیس فدراسیون فوتبال اردن که سمتی هم در فیفا داره. آدم به هر حال سرشناسیه. اون در توییتی امروز اعدام نوید افکاری رو وحشتناک خونده، گفته که این اعدام بدون برگزاری دادگاهی، در حقیقت دادگاهی عادل برگزار شده و گفته که اگر می‌خواهید که با حقوق بشر در ایران رعایت بشه، بیایم تمام ایران رو از حضور در تمامی میادین بین‌المللی ورزشی محروم بکنیم و در پایان هم گفته واقعا خجالت آور این اتفاق. به هر حال واکنش‌ها زیاده از سرتاسر دنیا. میدونم که تو هم کامل قرار اونها رو پوشش بدی و ورزشکاران هم همینطور، ولی متاسفانه باید بگم که داخل ایران ورزشکاران ایران، مدال آوران ایران ساکت موندن. ممنونم از تو رضا مهندس، همکارم اینجا در استودیو با ما. حالا هشتگ های نوید را نکشید به هشتگ نوید را کشتید تبدیل شده. حتی طبق قوانین خود جمهوری اسلامی هم محکوم به اعدام حق داره پیش از اجرای حکم خانواده‌اش رو برای آخرین بار ببینه. نوید افکاری اما از این آخرین حقش هم محروم شد و در میان نگرانی و فشار افکار عمومی شتابان اعدام و شبانه به خاک سپرده شد. نوید در هنگام مرگ 27 سال داشت. نوید افکاری 22 شهریور ماه 1399 در ماه محرم که معمولاً اعدام در اون انجام نمیشه اعدام شد. برای چرایی اعدام نوید باید 2 سال به عقب بریم، زمانی که فقط 25 سالش بود. روز یکشنبه 7 مرداد 1397 بهای هر دلار آمریکا از مرز 10,000 تومان گذشت و سکه به مرز 4 میلیون تومان رسید. بانک مرکزی ایران بیانیه داد که این تحولات عمدتاً ناشی از توطئه دشمنانه. همون روز محسنی اژه‌ای اعلام کرد که 29 نفر از اخلالگران نظام اقتصادی کشور بازداشت شدند. اژه‌ای گفت اتهام بسیاری از اونها در حد فساد فی الارض. مردم اما تا به این همه بی‌ثباتی و گرونی رو نداشتن. دلیل اصلی اعتراضات مرداد 97 مثل اعتراضات دی 96 و آبان 98 گرونی و مشکلات معیشتی بود. پنجشنبه 11 مرداد اعتراضات به شهر نوید افکاری یعنی شیراز هم رسید. نوید افکاری دهه 70 کارگر گشتکاری و قهرمان کشتی بود. مثل خیلی ها در اعتراض به نان جونش رو به کف خیابون میبره تا سهم نان و جوونیش از جمهوری اسلامی رو به یاد حاکمان کشورش بیاره. عمر دوشک کشتی گذشت و اگه یه چیزی ازش یاد گرفته باشم همین بس که زیر بار ظلم و دروغ نرم. 26 شهریور 97 نوید به همراه برادرش دستگیر میشه. خانواده اما تا مدت‌ها سکوت میکنن. از اینجا به بعد روایت دو تکه میشه. یکی روایت نوید افکاری از زبان خودش و در یک فایل صوتی و دیگری روایت دادگاه و اعترافات نوید در بخش خبری 23. دادگاه میگفت نوید افکاری به قتل اقرار کرده و حکمش 2 بار اعدام، 6 سال و 6 ماه حبس و 74 ضرب شلاقه. نوید اما میگفت زیر شکنجه اعتراف کرده. که من قاتل جانی نیستم. درخواست دادم ببرنم پزشکی قانونی. با گزارش پزشکی قانونی و شاهد عینی و مدارک دیگه ثابت شد که شکنجه شدم. هرچی هم لایحه نوشتم که اقرارم زیر شکنجه بوده و یه دلیل و مدرک تو این پرونده لعنتی نیست که بگه ما گناهکاریم، اما نخواستن صدامونو بشنون. فهمیدم دنبال یه گردن برای طلاقشون میگردن. بعد از این بود که صداهای اعتراضات بلندتر از قبل شد و هشتگ اعدام نکنید دوباره این بار با نام نوید افکاری فضای مجازی رو پر کرد. اتهام نوید قتل مأمور امنیتی جمهوری اسلامی و محاربه اعلام شد. وکیل پرونده نوید اما میگه که سندی برای اثبات قتل وجود نداره. در این پرونده 20 اتهام دیگه وجود داره که 12 تاش مربوط به اعتراضات مرداد 97 از جمله توهین به رهبری و شرکت در تجمعات.
به حکم دستگاه قضایی جمهوری اسلامی ایران یه بیگناه به اسم نوید افکاری داره هر لحظه به تناب دار نزدیکتر میشه و اگه صداشو خفه کنن، اگه تنها بمونه، زندگیش ازش میگیرن و آبم از آب تکون نمیخوره. از 13 تا 16 شهریور از نوید خبری نبود. 16 اما با خانواده‌اش حرف زد و دوباره گفت که در زندان کتک خورده. و ما صبح 22 شهریور ماه با یک خبر فوری روز رو شروع کردیم. نوید افکاری اعدام شد. امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی و عضو فراشگرد از واشنگتن دی سی، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، با شما شروع می‌کنم. این به شکلی عیان در واقع دهنکجی جمهوری اسلامی هست به افکار عمومی دنیا، اینطور نیست؟ یعنی فکر می‌کنم حتی کشورهای که آزادی زیادی ندارن، مثلا ممکنه مثل گینه استوایی هم اگر این همه فشار جهانی روشون بود حداقل به تأخیر مینداختن این حکم رو. با سلام خدمت شما جناب آقای اعتمادی و بینندگان محترم. با ابراز تأسف از این واقعه که افکار عمومی داخلی و خارجی رو تکون داد و منافع ملی ایران رو در دراز مدت قطعا تحت تاثیر جدی قرار خواهد داد. نمونهش اینه که آلمانی‌ها الان مذاکراتشون با آقای ظریف کنسل کردن. ببینید چند تا دلیل برای این اقدام میشه برشمرد، نمیشه واقعا یک دلیل گفت. عده‌ای معتقدن که هدف این هست که هر نوع گرایش به تغییر اجتماعی، بسیج اجتماعی برای تغییر در سیستم، امید به گشایش در درون سیستم رو با توجه به تغییراتی که سیستم در مورد جانشینی داره بخشکنن و اجازه ندن همچین موج‌های شکل بگیره. یک دلیل دیگه‌اش این هست که نشون بدن که اگر در مورد قبلی ما کوتاه اومدیم و به نظر عده شکست تبلیغاتی بود، به هواداران نظام نشون بدن جمهوری اسلامی کوتاه نمیاد، منطق مقاومت و استواری بر حرفاش رو ایستاده و به هیچ عنوان اجازه نخواهد داد که قدرت‌های بزرگ یا اپوزیسیون برای اونها تعیین تکلیف کنن. عده هم معتقدن داره درسی به اپوزیسیون میده که اپوزیسیون دیجیتالی راه به جایی نخواهد برد، اگر یک مورد موفق باشه ادامه این مسیر راه به جایی نخواهد برد. یه عده هم معتقدن در حقیقت تاثیر گذاشته در سفر آقای ظریف که هفته دیگه به اروپا هست و قطعا این موضوع با توجه به اینکه تو افکار عمومی اروپا مطرح شده بود، اتحادیه اروپا محکوم کرده، قطعا تاثیر منفی میذاره در مذاکراتی که آقای ظریف داره انجام میده و با توجه به اینکه مکانیزم ماشه 7-8 روز دیگه بحث است که آیا باید به رسمیت شناخته بشه توسط شورای امنیت یا نه، در حقیقت یه جوری توی دولت رو دیسفانکشن کردن. عده‌ای هم حالا نظر قلیلی هم هست که این اعدام به گونه‌ای که این شتاب زدگی و حتی تمام مواردش غیر شفاف بوده، غیر قانونی بوده که شما اشاره کردید، حتی موارد پروتکل‌های خود جمهوری اسلامی رعایت کردن، میتونه عده‌ای گذاشته باشن توی در حقیقت سایت آقای رئیسی امکاناتش رو برای انتخابات ریاست جمهوری یا بخش‌های دیگه کنسل کرده. نظرات مختلفی است برای این مجموعه، ولی در مجموع اگه بخوایم نگاه کنیم اقدامی است که محاسباتش، کسانی که اقدام کردن محاسباتش بسیار خطرناک بوده و اگر با همین منطق محاسباتی در حوزه‌های دیگه مثل مذاکره با آمریکا یا مسئله هسته‌ای بخوان اقدام کنن، قطعا ایران با چالش‌های جدی در حوزه بین‌المللی روبرو خواهد شد. آقای اعتمادی، برداشت شما چه هست؟ چه پیامی داره به اپوزیسیون، به مردم داخل و به جامعه جهانی میده ایران؟ با سلام به شما آقای نامور. ببینید من فکر می‌کنم که مهمترین دلیل، یعنی فکر نمی‌کنم خیلی پیچیده باشه، سیاست خامنه‌ای در تمام این سال‌هایی که خودش رهبر جمهوری اسلامی به هر حال در اون سمت هست اینه که اون سیاست النصر بالرعب، یعنی اینکه پیروزی و برد در اینه که باید در جامعه ارعاب و وحشت ایجاد کرد و نباید کوتاه اومد. او فکر میکنه اگر عقب نشینی بکنه در مقابل فشار داخلی، فشار خارجی، اون وقت این عقب نشینی اول مقدمی برای عقب نشینی های بیشتر در آینده. به همین خاطر من فکر کنم این اعدام هم که من البته خیلی هنوز درش تردید وجود داره و صحبت میشه که شاید اساسا او زیر شکنجه کشته شده، برای همین از واژه قتل استفاده میکنم. قتل نوید افکاری هدفش این بوده که از یک طرف مردم ایران رو بترسونه، جامعه ایران رو بترسونه و بعد اونها رو ناامید بکنه و در این حال بگه که اون افسانه شکست ناپذیری جمهوری اسلامی، تغییر ناپذیری جمهوری اسلامی رو بتونه در جامعه رواج بده. من فکر میکنم به این نتیجه نخواهد رسید، کما اینکه در همین بیشتر از 24 ساعت گذشته دیدیم جامعه نترسیده، جامعه خشمگین‌تر شده و این خشمی که از قتل نوید افکاری در جامعه وجود داره باعث در واقع اعتراضات بیشتر میشه، نویدهای بیشتری سر در بیرون میارن.
این یک اصل به در واقع در هر نبردی، حالا چه نبرد مدنی باشه چه در نبرد مسلحانه باشه، وقتی یک سرباز کشته میشه دوستانش، اعضای خانواده‌اش، سربازان دیگری به وجود میان، اونها اضافه میشن. جمهوری اسلامی هدفش اینه ولی فکر نمی‌کنم اون هدفش در واقع که گفتم، ولی فکر نمی‌کنم به اون هدف برسه با توجه به شواهدی که می‌بینیم. آقای نامور حقیقی اشاره کردید که برنامه سفر آقای ظریف به نظر میاد که به اروپا حداقل به آلمانش فعلا منتفی شده، اما کسانی مثل آقای ظریف و بخشی از اصلاح طلبان به نظر میخوان یک تصویری از ایران نشون بدن که یک دولت بالاخره کم و بیش نرمال هست، ممکنه یک اشکالاتی داره ولی قابل اصلاح هست. ولی وقتی واقعا به رفتارهای اخیر جمهوری اسلامی نگاه میکنید، تهدیدی که علیه مثلا پادشاه بحرین مطرح کردن، الان این اعدام این جوان، علیرغم این همه فشار بین‌المللی، به نظر شما آیا جمهوری اسلامی همچنان یک دولت نرماله؟ ببینید به هر حال جمهوری اسلامی از اولش چون دولت انقلابی بوده با جنگ روبرو بوده و فضاهای مختلف، نه هیچ با دولت به عنوان یک دولت عادی که متناسب با پروتکل‌های بین‌المللی در همه زمینه‌ها اقدام کنه وجود نداره. ولی به هر حال یک گرایشی وجود داشت، گرایشی در جمهوری اسلامی که معتقد بود حالا بعد از عبور از انقلاب باید ما بریم به سمت عادی سازی و استفاده از مزایای حضور در سیستم بین‌المللی که آقای هاشمی اون رو کلید زد، بعداً هم آقای خاتمی اینو دنبال کردن. آقای روحانی هم کم و بیش تزش همین است، ولی اینکه امکانات واقعی و عینی نهادهای درونی سیستم اجازه چنین کارو میده، به نظر میرسه گرایش غالب این هست که حل شدن در سیستم بین‌المللی، عادی سازی روابط هویت جمهوری اسلامی رو از بین میبره، مبانی مقاومتش از دست میده، هواداران پاکارش رو ناامید میکنه و در نهایت سیستم جمهوری اسلامی ممکنه به وسیله حالا یا جنگ یا کودتا یا حتی استحاله از دست بره. بنابراین حفظ مقاومت و فاصله گرفتن از نظام بین‌المللی یا حتی در مواردی هزینه‌های سنگین رو به سیستم چیز کردن، مثل غنی‌سازی که 2 تریلیون دلار تا الان فقط به جمهوری اسلامی هزینه وارد کرده و منافع مردم رو از بین برده، این کار رو ادامه میدن برای اینکه فکر کنن که اونجوری هویت سیستم و هویت مجموعه حفظ میشه و میتونن در 2000 میلیارد دلار فهمید 2 تریلیون دلار 2 تریلیون دلار بله 2000 میلیارد. اگه خواستید من جزئیاتش هم دارم. حالا یه بحث دیگری است بهش میپردازیم. آقای اعتمادی، آیا این واکنش‌هایی که داریم از سمت جمهوری اسلامی می‌بینیم شرایط رو شاید یه جوری برای اپوزیسیون هم پیچیده‌تر نمی‌کنه؟ یعنی هر نوع تغییری که بخوام بدن نشون میده که آقا با فشارهای بین‌المللی، با رسانه‌ها، با افکار عمومی نمیشه کاری پیش برد. نه اصلا اینطور نیست. ببینید همه این رژیم هایی که مثل رژیم جمهوری اسلامی در پیش از این بودن و بعد سقوط کردن، همین سیاست رو پیش می‌گرفتن برای ناامیدسازی اپوزیسیون و مخالفانشون. یعنی سرکوب می‌کردن برای اینکه اپوزیسیون ناامید بشه از اینکه نمیتونه تغییر بکنه، افکار عمومی تاثیر نداره، فشار جهانی تاثیر نداره. منتها این یک نقطه پیک داره. وقتی که این از نقطه پیک عبور بکنه، این حجم سرکوب از اون به بعد در واقع وارد سرازیری میشه. اینطور نیست که این رژیم‌ها همیشه بتونن سرکوب بکنن، همیشه بتونن قتل انجام بدن، قتل حکومتی انجام بدن، اعدام بکنن، ترور بکنن. از یک جایی به بعد وقتی که این دستگاه سرکوب ضعیف‌تر میشه که دلایل مختلفی داره، از جمله اینکه در داخل سیستم شکاف به وجود میاد به خاطر اینکه تمام اون اجزای سیستم حاضر نیستن که با این روش ارعاب و سرکوب همراهی بکنن. در دستگاه نظامی، در مورد حکومت‌های مذهبی مثل جمهوری اسلامی، در بخش مذهبی، وقتی که این ریزش‌ها اتفاق میفته کم کم اون فشار افکاری، فشار جهانی و فشار داخلی در ترکیبی از هم حکومت رو ضعیف میکنه در سرکوبش، مثل همه حکومت‌های قبلی که پیش از این سرکوبگر بودن، خیلی بسیار در واقع تغییر ناپذیر به نظر میرسیدن، اما دیدیم که همشون یکی بعد از دیگری سقوط کردن و اون دستگاه سرکوبشون فرو ریخت. امیرحسین اعتمادی و علیرضا نامور حقیقی، ممنونم از هر دوی شما آقایون. همونطور که در بحثم اشاره شد شایعاتی وجود داره که ممکنه سفر وزیر خارجه ایران به اروپا لغو بشه. هنوز این خبر به تایید نهایی نرسیده. اگه اطلاعات بیشتری به دستمون بیاد حتما شما رو هم در جریان میذاریم. مذاکرات صلح طالبان و نمایندگان دولت افغانستان آمریکا در دوحه قطر وارد دومین روز شده. این نخستین باریه که بعد از نزدیک به 20 سال دو طرف زیر یک سقف با هم گفتگو میکنن. همکارم نرگس پورخش از مقابل محل نشست افتتاحیه گفتگوهای صلح افغانستان در دوحه قطر با ماست. نرگس، به نظر میاد که اختلافات زیاد هست. اون بر حرف از تشکیل دولت اسلامی میزنن، این بر حرف از صلح و جامعه مدنی و حقوق زنان. چقدر دو طرف به یکدیگر نزدیک شدن در این 2 روز؟
خب مرحله شناخت دو طرف انجام شده در 2 روز گذشته. حداقل اختلاف هایی که وجود داشته در میان گذاشته شده، هم طالبان و هم دولت افغانستان. اما به نظر میرسه که دو طرف 2 تا دیدگاه متفاوت دارن کاملا. جمهوری اسلامی افغانستان میگه که باید جامعه داشته باشیم که در اون دموکراسی تمامی دستاوردهای 19 سال گذشته که شامل حقوق بشر، آزادی‌های مدنی میشه و یک نظام جمهوری. اما طرف طالبان تاکید داره که اونها باورمند به یک نظام اسلامی هستند، نظامی که در او این ارزش‌ها وجود نداره و به باور طالبان نظامی که در 19 سال شکل گرفته یک نظام غربی هست، از طرف غرب آورده شده و هیچ ارزشی نه میان مردم و نه در نظر اونها داره. نرگس اورش، خبرنگار ما از دوحه قطر، محل مذاکرات طالبان با دولت افغانستان و دولت آمریکا در هتل شرایتون این شهر. ممنونم از تو. در بلاروس با وجود سرکوب شدید مخالفان، امروز هم معترضان به خیابون اومدن و علیه لوکاشنکو تظاهرات کردند. ناتالیا زوکاوا، فعال مدنی از مینسک، به تیتر اول گفت جمعیت زیادی امروز در تظاهرات شرکت کردند. مثل یک شنبه‌های گذشته جمعیت زیادی برای اعتراض علیه لوکاشنکو به خیابون اومدن. البته این همه جمعیت نیست. مخالفان در خیابون‌های اصلی شهر تظاهرات کردند و با وجود سرکوب جمعیت زیادی در تظاهرات شرکت کردند. امروز 2 مؤسسه تحقیقاتی امارات متحده عربی و اسرائیل قراردادی برای همکاری‌های علمی در زمینه هوش مصنوعی امضا کردند. در همین حال بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و عبدالله بن زاید وزیر خارجه امارات هم به زودی راهی واشنگتن دی سی میشن تا قرارداد صلح رو به میزبانی دونالد ترامپ امضا کنند. همکارم بابک اسحاقی از مقابل انستیتوی پژوهشی وایزمن که این قرارداد رو امضا کرده در شهر رخوبوت، اگه درست تلفظ کرده باشم، در حومه تل‌آویو در اسرائیل با ماست. بابک، در مورد جزئیات این توافق به ما بگو، قراره چه کار بکنن؟ فرداد، رمان بین امارات متحده عربی و اسرائیل حتی قبل از اینکه روز سه‌شنبه توافق عادی‌سازی روابط در کاخ سفید بین اسرائیل و امارات متحده عربی امضا بشه ادامه داره. این تفاهم نامه‌ای هستش که بین این انستیتوی پژوهشی به نام وایزمن که یکی از مراکز مهم پژوهشی نه تنها در داخل اسرائیل بلکه در تمام جهان هستش، قراره که با دانشگاه محمد بن زاید در امارات متحده عربی امضا شده و انتظار میره که همکاری‌های این مؤسسه با این دانشگاه در زمینه‌های هوش مصنوعی، برنامه‌هایی برای تبادل دانشجو، محققان فوق دکتر، منابع رایانه‌ای و همچنین ایجاد یک دانشگاه مجازی در رابطه با هوش مصنوعی خواهد بود و روابط بسیار تنگاتنگی بین این مؤسسه و دانشگاه محمد بن زاید ایجاد خواهد شد. باید توجه بکنیم که امارات متحده خواهان رسیدن و دستیابی به دانش و تکنولوژی پیشرفته‌ای هستش که اسرائیل در اختیار داره و میخواد که امارات متحده از روز فردای نفت نیز استفاده بکنه و با تکنولوژی پیشرفته خودش این دبی و ابوظبی و دیگر شهرها را به جلو ببره. در کنار اون باید بگیم که این رمان اگر با امارات ادامه داره با بحرین ادامه نداره. امروز دیدیم که یکی از رهبران شیعیان بحرین اعلام کرد که با توافقی که قرار بین بحرین و اسرائیل امضا بشه مخالفت میکنه. بابک اسحاقی، ممنونم از تو. بالاخره اولین جشنواره مهم سینمایی جهان بعد از شیوع کرونا به خوبی و خوشی تموم شد. دست کم فکر می‌کنیم که به خوبی و خوشی تموم شد. یکی از جوایزش رو هم به یک سینماگر مستقل ایرانی داد. همکارم امید حبیبی اینجاست که در این باره بیشتر حرف بزنیم. امید، در مورد مراسم امسال بگو و جوایز. خب، احمد بهرامی جایزه بهترین فیلم در بخش افق‌ها رو گرفت که بخشی هستش که مربوط به سینماگران جوان یا فیلم‌های در واقع اول و دوم سینماگران جوان هست. جایزه اتفاق جالبی که برای سینما ایران یا به حال یک نوجوانی که در سینما ایران بازی میکنه افتاد این بود که روح الله زمانی که بازیگر فیلم خورشید مجید مجیدی بود جایزه مارچلو ماسرانی رو برد که جایزه‌ای هستش که به بازیگران جوان داده میشه. نکته جالبش اینه که خود روح الله زمانی نتونست که وارد به ونیز بره به خاطر اینکه تست کروناش مثبت شد و نرفت به در واقع جشنواره ونیز.
در این در واقع جشنواره ونیز 3 فیلم ایرانی شرکت داشتن. خورشید مجید مجیدی که در بخش مسابقه بود، دشت خاموش احمد بهرامی که جایزه در واقع بخش افق‌ها رو گرفت و جنایت بی‌دقت شهرام مکری. یک نکته رو من اشاره بکنم قبل از اینکه وقت به پایان برسه و اون اینکه خیلی انتقاد شده در این 1-2 روز اخیر. من دیدم که روز ملی سینما هم 1-2 روز اخیر بود، از حرفای مجید مجیدی و شهرام مکری در کنفرانس‌های مطبوعاتیشون که نه تنها به موضوع در واقع اختناق و سانسور و مسائلی مثل نوید افکاری که در مصاحبه‌های مطبوعاتی ازشون پرسیدن جواب ندادن، بلکه به موضوع 313 نفر سینماگری که علیه در واقع اختناق و سانسور و پروانه نمایش بیانیه دادن هم حتی در اون مورد هم صحبت نکردن و ترجیح دادن در مورد تحریم‌های آمریکا در کنفرانس مطبوعاتیشون حرف بزنن. ممنونم از امید حبیبی همکارم اینجا در استودیو با توضیحات مفصل در مورد آنچه که در جشنواره ونیز در جریان هست. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا لحظاتی دیگر میتونید این برنامه رو به طور کامل در یوتیوب هم ببینید. تا برنامه بعدی فردا، بدرود.